سلام بر شما، ساعت 7 بامداد تهران. من محمد غلام ابوالفضل از استودیو ایران اینترنشنال در واشنگتن دی سی با شما هستم. ابتدا نگاهی کنیم به سرخط تازه ترین خبرها. پاسخ ایران به آمریکا درباره احیای برجام تحویل اتحادیه اروپا شد. یک دیپلمات اروپایی میگوید پاسخ تهران منفی است. یک مقام آمریکایی هم گفته پاسخ دلگرم کننده نیست. رفتم داروخانه و بابت این سه قلم 320,000 تومان هم اونجا از من گرفته. نشانه های شکست طرح دارویار دولت رئیسی. مردم از کمبود گرانی دارو شاکی اند. مسئولان از کمبود پزشک. ادامه بازداشت و محکومیت بهائیان. 14 تن در مازندران بازداشت شدند و 25 تن در شیراز محکوم به زندان. و داغ شدن حملات انتخاباتی دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان آمریکا به یکدیگر. بایدن ترامپ را تهدیدی برای دموکراسی خوانده. رفت و برگشت‌های هسته‌ای بین ایران، آمریکا و اتحادیه اروپا همچنان ادامه دارد. در تازه‌ترین تحول، پاسخ ایران به پاسخ آمریکا درباره احیای برجام تحویل اتحادیه اروپا شد. ناصر کنعانی، سخنگوی وزارت خارجه ایران، گفته پاسخ ایران دارای رویکردی سازنده با هدف نهایی کردن مذاکرات است. اما یک دیپلمات اروپایی به استفانی لیختنشتاین، خبرنگار دیپلماتیک ساکن وین، گفته پاسخ ایران منفی و غیر منطقی به نظر می رسد. یک منبع آگاه دیگر نیز گفته پاسخ ایران اصلا خوب به نظر نمی رسد. خبرنگار پولیتیکا هم در توییتی به نقل از یک مقام ارشد آمریکایی نوشته پاسخ ایران به هیچ وجه دلگرم کننده نیست و به نظر می رسد که به عقب برگشته ایم. در این میان رئیس جمهوری فرانسه بر ضرورت گفتگو درباره برنامه موشکی جمهوری اسلامی و مداخلات منطقه‌ای تهران تأکید کرده. امانوئل مکرون همچنین ابراز امیدواری کرده که توافق احیای برجام در روزهای آینده به نتیجه برسد. حکومت‌های مستبدی وجود دارن که البته خودشون کارهای خودشون رو تایید می‌کنن، اما ما در مقابله یا مهار اونا مشکل داریم. درباره ایران باید بگم که امیدوارم در چند روز آینده مذاکرات احیای برجام به نتیجه برسه، اما مسئله ایران تنها یکی از مشکلاتیه که جامعه جهانی باهاش درگیره. وبسایت خبری آکسیوس میگوید آمریکا به ایران هشدار داده که اگر به دنبال لغو تحریم هاست، بحث اختلافاتش با آژانس را به بحث برجام پیوند نزند. همزمان فشارها از سوی اسرائیل بر دولت بایدن نیز ادامه دارد. 5000 مقام سابق اسرائیلی که در بخش‌های امنیتی و دفاعی کار می‌کردند، در نامه‌ای به بایدن از او خواستند تا وارد توافق با ایران نشود. آخرین تحولات در مواضع آمریکا و اسرائیل نسبت به مذاکرات احیای برجام در گزارش همکارم سمیرا قرایی. وبسایت خبری آکسیوس به نقل از مقام‌های آگاه میگه که ایالات متحده از طریق اتحادیه اروپا به ایران هشدار داده که بحث اختلافاتش با آژانس رو پیوند نزنه به بحث برجام و مذاکرات هسته‌ای، که اگر چنین بکنه فرایند لغو تحریم‌های آمریکا به تعویق خواهد افتاد. طرفین قرار هست که 4 ماه بعد از امضای توافق به شکل گام به گام به تعهدات هسته‌ای و تعهدات اقتصادی خودشون برگردند. و آکسیوس میگه که آمریکا این تصمیم رو گرفته که تحریم‌های عمده رو بعد از این 4 ماه لغو بکنه، به این معنی که مطمئن بشه جمهوری اسلامی ایران در این 120 روز به تمامی تعهدات هسته‌ای خود برمیگرده و پاسخ‌های روشنی هم به آژانس میده و در واقع لغو تحریم‌ها مشوقی است برای جمهوری اسلامی ایران که پاسخ قانع کننده به آژانس بده. اما در خبر دیگر، استفانی لیختنشتاین، خبرنگار مستقل، میگه که ممکنه پاسخ‌های ایران یا روز شنبه یا روز یکشنبه منتشر بشه و تکلیف مذاکرات رو روشن خواهد کرد. اینکه آیا یک نشست در وین برگزار خواهد شد برای اعلام توافق نهایی یا نه، مذاکرات وارد برزخ خواهد شد و حتی موکول خواهد شد به بعد از انتخابات میان دوره کنگره اینجا در آمریکا. اما بعد در نظر داشته باشیم که تا چند روز دیگر شورای حکام نشستی رو برگزار خواهند کرد و ممکنه که در این نشست قطعنامه‌ای در رابطه با برنامه هسته ایران منتشر بشه. اما فشارها بر دولت بایدن همچنان ادامه داره. اسرائیل در ادامه فشار هایی که داره وارد میکنه، رئیس موساد رو به واشنگتن خواهد فرستاد. دیوید بارنام احتمالاً روز جمعه وارد واشنگتن میشه تا در رابطه با مسائل هسته‌ای ایران و توافق احتمالی با بایدن صحبت بکنه. کنگره هم فشارها رو ادامه داده. روز پنجشنبه نامه‌ای با 50 امضا از هر دو حزب دموکرات و جمهوری خواه به بایدن ارسال شد و در این نامه از بایدن خواسته شد که متن پیشنویس توافق رو در اختیار کنگره قرار بده. هر گونه توافق جانبی، تفاهم نامه رو هم
هم به اطلاع کنگره برسونه و پیش از اینکه از کنگره یک تاییدیه دریافت نکرده باشه هیچ متن رو با ایران نهایی نکنه و به امضا نرسونه. سمیرا قرایی، واشنگتن. همراه هستیم با مرتضی انواری، تحلیلگر مسائل بین‌الملل از واشنگتن. آقای انواری، پاسخ ایران به آمریکا تحویل اتحادیه اروپا شده، ولی ظاهرا میگن این پاسخ دلگرم کننده نیست و برگشتی به عقب. نظر شما در مورد این پاسخ چیه؟ با درود به شما. پاسخ معنیدار، اعلام معنیدار وزیر امور خارجه ایران در روسیه که با این پاسخ دادیم بعد از اینکه خدمت ارباب رسید و اجازه گرفت، خودش با معنی بود و جملاتی رو گفت که از آمریکا تضمین‌های بیشتری می‌خواد و به گفتار رئیسی که چند روز پیش دوشنبه گفته بود تا این بسته شدن پرونده ایران در آژانس بین المللی انرژی اتمی هیچ مذاکره‌ای صورت نمیگیره، به نظر میاد جمهوری اسلامی هنوز هم در اون مواضع پافشاری میکنه، در حالی که جواب هر دو داده شده. از لحاظ آژانس، همونجور که فرمودید، آمریکا بهش گفته اگر اون به اون گره بزنی اقلا چندین ماه تا زمانی که شما جواب قانع کننده به آژانس ندادید که اون مواد غنی شده با درجه بالا از کجا آمده، این جریان صورت نمیگیره. اگه میخواییم تحریما رفع بشه این کار بکنید. ولی من فکر میکنم جمهوری اسلامی استراتژیش اینه که الان همین حالت نگه داره، نه به بذاره که مذاکرات از بین بره. این که یک خوشبینی مضحکانه از جمهوری اسلامی میبینیم و در این حال میخواد این گره ها رو زیاد کنه. میبینیم که بعضی وقتا سر مسائلی که کار میکنه میره عقب، میاد جلو، چندین بار موازش عوض کنه. در مقابل تضمین در مورد خارج نشدن بایدن از قرارداد فرضی برجام دو، این تفاهم نامه فقط به صورتی که مجلس بره امکان پذیره. مجلس هم ما دیدیم که تمام جمهوری خواه حالا مخالفش هستن و امروز هم دیدیم که 50 نماینده مجلس جمهوری خواه و دموکرات همزمان از بایدن میخواد این کار رو نکنه. اگر ایران چشمش دوخته اینو یک گره قانونی بزنه، کور خونده. این گره قانونی زده نخواهد شد. آیا انواری، به نظر شما گام بعدی در این مذاکرات چه خواهد بود؟ من به نظر من اینجوری میاد، شاید هم درست نباشه، هم برای ایران هم برای آمریکا الان صرف میکنه این رو دراز کنن، به ادامه بدن. و میبینیم که با توجه به جوزف بورل فکر میکرد که این یک به اصطلاح طرح نهایی اعلام میکنه، اینا میگن یس، نه، با بی‌اعتنایی به اون دارن جلو عقب میرن و املای همو تصحیح میکنن و گاهن به مسائل جدیدی که قبلا بسته شده بود برخورد میکنن. تنها چیزی که عوض شده فضای امیده که نمیخوان این امید از بین بره. ولی هم ایران مشکل داره این رو به مردم ایران بفروشه، هم جو بایدن اشکال داره تا دوره انتخابات میان دوره‌ای مجلس که مسئله ایران رو مسئله نکنه و دموکرات‌ها این مسئله رو در مورد مثلا ابورشن کم نکنه، مسئله ایران بیا جلو. من فکر نمی‌کنم در دو ماه آینده به جز اینکه انشای همو تصحیح کنن کار دیگری انجام بشه. مرتضی انواری، تحلیلگر مسائل بین‌الملل، سپاس از همراهی شما. یکی از فرماندهان ارشد سپاه گفته جمهوری اسلامی میتواند اورانیوم 60% را تا 98% غنی کند که این کار به معنای توان ساخت بمب اتم است. سخنان محمد اسماعیل کوثری، نماینده مجلس و از فرماندهان ارشد سپاه پاسداران، در حالی بیان شده که ایران و کشورهای غربی در حال رایزنی‌های نهایی بر سر احیای توافق برجام هستند. محمد اسماعیل کوثری گفته هماهنگ شدن مجلس و دولت به غنی‌سازی اورانیوم 60% منجر شد که طرف مقابل متوجه اشتباه خود شد و درخواست مذاکره کرد. این فرمانده ارشد سپاه پاسداران گفته اگرچه جمهوری اسلامی به دنبال ساخت بمب اتم نیست، ولی اگر طرف مقابل دیر بجنبد توانایی انجام این کار را دارد. نیویورک تایمز میگوید حتی احیای توافق برجام و لغو تحریم‌های نفت و گاز ایران به کاهش قیمت انرژی در جهان و بحران انرژی در اروپا در زمستان پیش رو
کمک نمی کند. بر اساس این گزارش در صورت احیای برجام ایران احتمالاً می تواند صادرات نفت خام خود را به دو برابر برساند و این چیزی نیست که اروپا به آن نیاز داشته باشد. به نوشته این روزنامه چیزی که اروپا نیاز دارد گاز طبیعی است و ایران عمده گاز تولیدی خود را به مصرف داخلی می رساند و علاوه بر آن زیرساخت لازم برای انتقال گاز به اروپا را هم ندارد. سارا وخشوری مدیر مؤسسه بین‌المللی انرژی SVB به برنامه 24 ایران اینترنشنال در این باره گفته که اروپا برای تأمین سوخت نیروگاه‌های خود به نفت خام نیاز دارد و در صورت به نتیجه رسیدن مذاکرات احیای برجام نفت خام ایران می‌تواند بخشی از این نیاز را تأمین کند. میتونست روی قیمت‌های نفت تأثیر بگذاره به خاطر اینکه به هر صورت 1 میلیون یا 1,500,000 بشکه از نفت صادرات ایران اضافه میشد، اما میشه گفت که وزیر نفت عربستان و کشورهایی که توی اوپک ازشون حمایت کردن در واقع این تأثیر ورود ایران رو یک جور بی اثر کردن با این صحبتی که کردن که اگر قیمت‌ها شروع به افت بکنه و بازار عرضه جدیدی داشته باشه عربستان تولید نفت خودش رو و کشورهای اوپک پلاس کلن تولید نفتشون رو کم میکنن که قیمت ها کاهش پیدا نکنه. بنابراین عملا عربستان و کشورهایی که تو اوپک از عربستان حمایت کردن تأثیر ورود نفت ایران روی قیمت ها رو بی اثر کردن. اما در مورد نکته که نیویورک تایمز گفته که اروپا نیازی به نفت ایران نداره، حالا من دقیقا نخوندم مقاله رو، دارم ترجمه‌ای که شما گفتین رو میگم، به گاز نیاز داره، من دقیقا با این موافق نیستم به خاطر که الان بسیاری از نیروگاه‌های برق تولید برق اروپا به خاطر کمبود گاز سویچ کردن به استفاده از مایعات نفتی و زغال سنگ. بنابراین در این بحران انرژی که ما قرار داریم حداقل در این ماه‌های 3 ماه آخر امسال در زمستون امسال نیاز به هر گونه حامل انرژی هست، اما خب ورود به بهار و سال آینده تأثیرات تقاضا ممکنه کمتر بشه، تولید از جاهای دیگه بیشتر بشه، ولی بله اروپا نیاز داره هم به گاز هم به نفت، ولی تولید نفت ایران انقدر زیاد نیست که بتونه کاملا جای روسیه رو بگیره یا اینکه کاملا بحران انرژی رو مشکلش رو حل کنه. در حالی که مردم به گرانی و کمبود دارو و افزایش هزینه درمان اعتراض دارند، شماری از مقام‌ها و رسانه‌ها از شکست طرح دولت رئیسی به نام دارویار سخن میگویند. از سوی دیگر مقام‌های سازمان نظام پزشکی از کمبود پزشک و افزایش مهاجرت پزشکان متخصص ابراز نگرانی میکنند. همکارم پاکسیما مجوزی گزارش میدهد. امروز رفتم داروخانه، 3 عدد قرص گرفتم، شده 92,000 تومان. اعتراضات مردمی در خصوص کمبود و گرانی دارو و افزایش روزافزون هزینه های درمان، اعتراضاتی که حکایت از شکست طرح دارویار دولت ابراهیم رئیسی دارند. بهرام عین‌اللهی وزیر بهداشت اجرای این طرح را در شرایط فعلی کشور معجزه خوانده بود، اما در کمتر از 2 ماه قیمت داروها چند برابر شده و بسیاری از بیماران از دسترسی به دارو محروم شدند. داروخانه ها هم در بنبست نقدینگی قرار دارند و زنجیره تولید و توزیع دارو در ایران مختل شده است. وزارت بهداشت ایران از 23 تیر با حذف ارز ترجیحی واردات دارو اعلام کرد که همزمان با اجرای طرح دارویار مجوز افزایش قیمت 20-30% داروها را صادر کرده. همزمان وزیر بهداشت وعده داده که مردم بابت گرانی دارو پولی پرداخت نخواهند کرد و دولت به جای اختصاص ارز به شرکت‌های دارویی از شرکت‌های بیمه حمایت خواهد کرد و داروها و افراد بیشتری را تحت پوشش قرار خواهد داد. معجزه مورد نظر وزارت بهداشت اما در کمتر از چند هفته قیمت صدها قلم دارو را آنچنان به پرواز درآورد که بنابر گزارش‌های مردمی دیگر دست بسیاری از بیماران به دارو نمی‌رسد. رفتم داروخانه و بابت این 3 قلم 320,000 تومان هم اونجا از من گرفته. من می‌خوام این رو بگم اگر یه فردی نداشته باشه باید چه خاکی تو سرش کنه؟ تا جایی که محمد تقی نقدعلی عضو کمیسیون قضایی و حقوقی مجلس گفته، بعد از حذف ارز ترجیحی مشکلاتی در تأمین دارو و به ویژه برای افراد مبتلا به بیماری‌های خاص به وجود آمده.
علی فاطمی نایب رئیس انجمن داروسازان ایران نیز گفته مردم و بیماران از کمبود دارو در داروخانه ها ناراضی هستند و به آن معترضند. او گفته که باید تا آخر شهریور و مهر هم صبر کنیم تا ببینیم نتیجه اجرای طرح دارویار در بازار چه می شود. اما مشکلات حوزه درمان فقط گرانی و کمبود دارو نیست. برنامه‌های وزارت بهداشت، شرایط سیاسی، اجتماعی و اقتصادی کشور زنگ خطر دیگری را هم به صدا درآورده است. مهاجرت روزافزون پزشکان متخصص. محمد رئیس‌زاده، رئیس سازمان نظام پزشکی، همین چند روز پیش هشدار داد که رشته تخصص جراحی قلب در دانشگاه‌ها امسال 18 نفر ظرفیت داشته، اما هیچ پزشکی متقاضی تحصیل در این رشته تخصصی نشده است. رئیس سازمان نظام پزشکی اهواز نیز با اشاره به مهاجرت گسترده پزشکان به عمان، قطر و دیگر کشورها گفته روزانه 2 تا 10 پزشک درخواست گواهی مهاجرت می کنند. بنابر گفته رئیس سازمان نظام پزشکی نیز اگر روال به همین شکل پیش برود، ایران به زودی برای جراحی های تخصصی باید از کشورهای دیگر پزشک وارد کند. کلافه سردرگم طرح‌های ناکارآمد در دولت رئیسی همچنان ادامه دارد، اما آنچه اوضاع را بیش از پیش هشدارآمیز می‌کند این است که این بار تاوان سوء مدیریت و ناکارآمدی مقام‌های حکومتی جان و سلامتی مردم است. پاکسیما مجوزی، واشنگتن دی سی. همراه هستیم با محمد کاظم عطاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی اجتماعی از واشنگتن. آقای عطاری، صدمات طرح دارویار موجب کمبود گرونی دارو شده. چرا به رغم هشدار کارشناسان دولت همچنان بر اجرای این طرح اصرار داره؟ خب الان پر واضح هست که دیگه برای همه مشخص شده که وضعیت دارو در دست مافیایی هست که این مافیا به دولت و ستاد اجرایی و دفتر رهبری گره خورده. به همین جهت هر جا که تغییری در وضعیت ارز و بقیه چیزها به وجود میاد، بلافاصله طرح‌های رو به میون میارن، طرح‌های خلق و سایه بدون مطالعه‌ای که این طرح‌ها بتونه باز دوباره منافع این گروه‌هایی که در دولت هستن و یا ستاد اجرایی هستن و چیزی در حدود 60 تا 80 درصد تولید و واردات دارو رو در اختیار دارن، این رو حفظ بکنه. و همین جهت هست که طرح دارویار با سرعت بعد از حذف ارز 4200 تومانی وارد سیستم شد بدون مطالعه و مشخص بود. شرکت‌های بیمه‌ای که همین الان ناتوان هستند از پرداخت بدهی‌های خود به داروخانه‌ها، شرکت‌های توزیعی دارو به داروخانه‌ها نمیدن به دلیل اینکه نتونستن مطالباتشون رو دریافت بکنن، اینا اومدن باز دوباره تعداد بسیار زیادی دارو رو به صورت عددی اضافه کردن برای پوشش بیمه. خب مسلمه این طرحی که خودش هنوز این داروها و شرکت‌های بیمه توان پرداخت ندارن، اضافه کردن بار به شرکت‌های دارویی عملاً امکان پذیر نیست. و به علاوه تا زمانی که واردات و تولید دارو در اختیار عده بخصوصی باشه و شرکت‌های خصوصی دارویی که متأسفانه بعد از انقلاب و بعد از اون در واقع وضعیتی که به وجود اومد دولتی شدن و یا مصادره شدن، اونها همچنان در وضعیت بلا تکلیفی به سر میبرن و نمیتونن با قیمت داده شده در بازار رقابت بکنن، این وضعیت همچنان ادامه داره و تا زمانی که این مافیا در تصمیم گیری وضعیت دارو دخالت داشته باشه هیچگاه ما سرانجامی برای وضعیت دارو نخواهیم داشت. آیا تری در خبرها اومده که مسئولین سازمان نظام پزشکی نگران کمبود پزشک هستن، ماجرا از چه قراره؟ خب ببینید، این وضعیت مهاجرت پزشکان هم مثل بقیه اقشار مردم به دلیل اون انسداد سیاسی، وضعیت اقتصادی، معیشتی و همچنین وضعیت اجتماعی، عدم در واقع داشتن آینده چه برای خودشون و چه برای خانوادشون، همه دنبال این هستن که راهکاری و در واقع برای خودشون ایجاد بکنن. پزشکان هم از این قاعده مستثنا نیستن، اما در سالهای کرونا متاسفانه ما دیدیم هجمه بسیار زیادی همزمان با کار زیاد بر پزشکان وارد اومد، اونها رو در جاهای مختلف تخریب کردن و از طرفی همزمان با افزایش قیمت‌ها و تورم متاسفانه
اون نیازهای مالی اینها و افزایش تعرفه رو ما نداشتیم به اون میزان. به همین جهت و وضعیت شغلی که الان دارن پزشکان و از طرفی وضعیت اونها طوری هست که امکان ادامه کار در بسیاری از کشورها براشون وجود داره، ما شاهد این هستیم که هر روز بیشتر از روز قبل شاهد مهاجرت پزشکان و نخبگان از این کشور هستیم. محمد کاظم عطاری، سپاس از همراهی شما. همزمان با بازداشت 14 شهروند بهایی در مازندران، احکام سنگین حبس برای 25 شهروند بهایی که در استان فارس دستگیر شده بودند صادر شده. وبسایت هرانا خبر داده این شهروندان بهایی که در ماه‌های قبل در استان فارس بازداشت شده بودند، در احکام جداگانه‌ای به 2 تا 5 سال حبس، تبعید و منع خروج از کشور محکوم شدند. این شهروندان به برگزاری نشست‌های آموزشی با حضور مسلمانان و ترویج عقاید بهائیت متهم شده بودند. در رأی صادر شده علیه این شهروندان آمده که فعالیت این افراد در راستای اهداف بیت العدل مستقر در اسرائیل است و این احکام ربطی به عقاید شخصی و بهائی‌زادگی آنها ندارد. همراه هستیم با شاهین صادق‌زاده میلانی، مدیر مرکز اسناد حقوق بشر از ویرجینیا. آقای میلانی، چرا با وجود حضور 300 هزار بهایی در ایران هنوز جمهوری اسلامی این شهروندان رو به رسمیت نمی‌شناسه؟ درود خدمت شما بینندگان عزیز. خب جمهوری اسلامی که مسلماً چون حکومت اسلامی است مبناش تبعیض مذهبی است همچین کاری نمی‌کنه. منتها من اصلاً از اساس می‌خوام اینو بگم که به رسمیت شناختن یک مذهب در قانون اساسی قوانین کشور لزوماً اصلا چیزی نیست که نشان دهنده پیشرفت و به اصطلاح این باشه که اون حکومت حکومتی است که به حقوق شهروندان احترام میذاره. اساسا در یک حکومت دموکراتیک و سکولار چه نیازی هست به اینکه حکومت یک باور مذهبی یا غیر مذهبی به رسمیت بشناسه یا نشناسه؟ بعد شهروندان آزاد باشن که هر جور میخوان پرستش بکنن، هر باور مذهبی میخوان داشته باشن یا نداشته باشن. اصلا اینکه ما اصلا اینطوری فکر بکنیم که یک حکومتی باید یک مذهبی رو به رسمیت بشناسه، به نظر من طرز فکر چندان مثبتی نیست. حکومت های غربی و دموکراتیک اصلا همچین چیزی ندارن در قوانینشون که یک باور مذهبی رو به رسمیت بشناسن. این فقط در حالت پیش میاد که یک حکومت بخواد تبعیض مذهبی رو بده و بعد حالا بگه خب ما در مورد این گروه های خاص تبعیض مثلا کمتری رو میداریم. در ایران هم حتی اون گروه های مذهبی که به رسمیت شناخته شدن هم برابر نیستن در قانون حتی قوانین ایران. بنابراین خیلی چیزی نیست که ما خیلی بخوایم روش تاکید بخوایم بکنیم. آقای میلانی، چرا هر فعالیت و نشست و گرده‌ای که بهائیان برگزار میکنن از سوی جمهوری اسلامی حمله بر ارتباط میان اونها با بیت العدل مستقر در اسرائیل میشه؟ خب این برای جمهوری اسلامی واقعیت که اهمیتی نداره که بخوان واقعیت رو به شهروندان ایرانی بگن. برایشون این مهمه که جامعه باهایی سرکوب بکنن و این ارتباط دادن با اسرائیل هم خب خیلی حربه آسونی هست. مثل همونطور که برنامه 20 و 30 مثلا میاد یک چیزای بی ربطی به هم دیگه ربط میده، یه حرف از عربستان میزنه، یه حرف از اسرائیل میزنه. راجع باهایی هم دیگه این خیلی ساده است، چون که مرکز جهانی باهایی در اسرائیل هست و این هم هیچ ربطی به حکومت اسرائیل نداره. همه میدونن که این به خاطر این است که پیامبر باهاییان سالها قبل از تشکیل اسرائیل اونجا درگذشته و به همین دلیل مرکز جهانی باهایی اونجاست. این همه میدونن. منتها جمهوری اسلامی خب براش خیلی راحته که بیاد باهایان ایران به اسرائیل مربوط بکنه و دیگه فقط اینطوری میتونه هواداران خودش رو راضی بکنه و برای اونا حداقل توجیه بکنه که چرا داره جامعه باهایان سرکوب میکنه. شاهین صادق‌زاده میلانی، سپاس از همراهی شما. همچنان از استودیو ایران اینترنشنال در واشنگتن DC با شما هستیم. نگاهی دوباره کنیم به سرخط خبرها. پاسخ ایران به آمریکا درباره احیای برجام تحویل اتحادیه اروپا شد. یک دیپلمات اروپایی میگوید پاسخ تهران منفی است. یک مقام آمریکایی گفته وضعیت دلگرم کننده نیست. داروخانه و بابت این سه قلم 320 هزار تومان هم اونجا از من گرفته. مردم از کمبود گرانی دارو شاکی‌اند، مسئولان از کمبود پزشک. بازداشت و محکومیت بهائیان در جمهوری اسلامی ادامه دارد.
و داغ شدن حملات انتخاباتی دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان آمریکا بایدن ترامپ را تهدیدی برای دموکراسی خوانده. در پی بحران خشک شدن بخش بزرگی از دریاچه ارومیه، عیسی کلانتری رئیس سابق سازمان محیط زیست میگوید علت خشک شدن این دریاچه زدن سد بر روی رودخانه اطراف دریاچه و رفتن حق آبه دریاچه به جاهای دیگر است. معاون روحانی در دولت قبل گفته اگرچه بارش‌ها کاهش یافته اما دریاچه را در حقیقت انسان‌ها کشتند و این موضوع ربطی به تغییر اقلیم هم نداشته. وی همچنین با اشاره به عدم احیای حق آبه از سوی وزارت نیرو گفته مشکل در کل کشور مشکل قوانین متعارض است. کلانتری گفته از سال 1361 به طور قانونی وزارت نیرو هم مالک آب است و هم بهره بردار و مأمور حفاظت از منابع آبی کشور که این موارد ضد و نقیض هم هستند. او گفته آب ناموس کشور است و ما ناموسمان را در ازای پول می‌فروشیم. عیسی کلانتری پیشتر گفته بود اگر دریاچه ارومیه خشک شود هیچ حکومتی نمیتواند در کشور دوام بیاورد. او همچنین هشدار داده بود چنانچه دریاچه خشک شود 13 میلیارد تن نمک موجود در بستر آن برای شهروندان تبریز خطرناک است. مدیر کل بحران آذربایجان غربی اخیراً اعلام کرده بود 95% از سطح این دریاچه خشک شده. علارغم تشکیل ستاد احیای دریاچه ارومیه در سال 1393 و صرف بیش از 20,000 میلیارد ریال برای جلوگیری از خشک شدن این دریاچه در طول 8 سال گذشته هیچ توفیقی در احیای آن به دست نیامده. همراه هستیم با سام خسروی فرد، متخصص و تحلیلگر محیط زیست از تورنتو. آقای خسروی فرد، علارغم تشکیل ستاد احیای دریاچه ارومیه و صرف هزینه زیاد همونطور که در خبر اومده بود، چرا این دریاچه در روند نابودی قرار گرفته؟ بله، وقتتون بخیر. این در صحبت‌های شما بود. در واقع ستاد احیای دریاچه ارومیه تشکیل شد برای اینکه یک وظیفه هماهنگ کنندگی داشته باشه بین دستگاه‌ها، ولی همونجور که اشاره کردید شما، اون تناقضاتی که بین وزارت نیرو، سازمان محیط زیست و سایر ارگان‌ها که وزارت جهاد کشاورزی و سایر ارگان‌ها هست، باعث شد که وضعیت به این روز بیفته. در واقع ستاد احیای دریاچه ارومیه تبدیل شد به یک مرکزی برای تولید مقاله‌های شبه علمی و اینکه یک چیز حدود 720 جلد گزارش تهیه کردند و 62 هزار صفحه رو سیاه کردند که عاقبتش می‌بینیم که تقریبا برای دریاچه ارومیه واقعا دردناکه. آقای خسروی فرد، به نظر شما تا چه حدی دستگاه اجرایی و چقدر مردم در به وجود اومدن این شرایط دخیل هستن؟ بله، من فکر می‌کنم که علاوه بر دستگاه‌های اجرایی، سایر ارگان‌ها مثل سپاه که به هر حال فعالیت‌های ساخت و ساز داره اونجا درگیره، ولی اینکه مردم رو انگشت اتهام به سمتشون بگیریم، این واقعاً یک روشی است که معمولاً جمهوری اسلامی برای فرار از واقعیت‌ها انجام میده. انگشت رو به سمت یا تغییرات اقلیمی میگیره یا به سمت مردم. 3900 در حال بهره برداری است در حوزه آبریز دریاچه ارومیه، 3500 در حال ساخته. اینا رو که مردم نساختن، درسته حدود 100,000 چاه مجاز و غیر مجاز هست در منطقه که بخش عمده‌اش رو مردم به صورت غیر مجاز حفر کردن، ولی چه کسی ناظر بوده که این اتفاق نیفته؟ باز وزارت نیرو و این کار رو نکرده. کشت آبی در مدت زمان فعالیت دریاچه ارومیه یه چیزی حدود 70,000 هکتار افزایش پیدا کرده. اگر مردم این کار کردن، دستگاه نظارتی کجا بودن که جلوشو بگیرن؟ من می‌بینید متهم کردن مردم کار راحتیه، ولی واقعیتش اینه که نمیشه همه چیز رو گردن مردم انداخت. آقای خسروی فرد، اشاره کرد به تغییرات اقلیمی. به نظر شما چقدر تغییرات اقلیمی مؤثره در این پدیده؟ من فکر میکنم که یه مقاله ای نوشته شده که اتفاقا معاون آقای کلانتری هم درش نقش داشته به عنوان یک مقاله علمی که این سوال شما رو جواب میده. در نهایت بعد از مطالعات به اصطلاح علمی به این نتیجه رسیدن که هر دوتا موضوع، یعنی هم آبیاری کشت آبی و هم عرض میکنم تغییرات اقلیمی، هر دوتا سهم داشته، ولی طبیعتاً سهم تغییرات اقلیمی رو دقیق مشخص نکردم، ولی طبیعتاً اونقدر سهمی نداشته که این وضعیت در واقع توسعه نامتوازن به خصوص در بخش کشاورزی نقش داشته. در نظر بگیرید ما یک واژه‌ای داریم به نام جنوساید، یعنی نسل کشی، یه واژه دیگه‌ای داریم به نام اکوساید، یعنی اینکه بوم کشی، محیط زیست کشی. من فکر می‌کنم اگر قرار باشه که عدالت زیست محیطی برقرار بشه، باید کسانی که باعث قتل دریاچه ارومیه شدند هم پاسخگو باشن، چه آقای کلانتری و همکارانش و مدیرانش و دست‌اندرکارانی که در سازمان محیط زیست، وزارت نیرو یا حتی وزارت کشاورزی بودن، تا مقامات بالاتر
طی این 40 چند سال، چون یک بار، یعنی در واقع در یک سال و یک دوره این وضعیت ایجاد نشده، از روز اول از سال 58 روند تخریب دریاچه ارومیه شروع شد و تا امروز هم ادامه داره. سام خسروی فرد، سپاس از همراهی شما. ممنون از شما. دعوای حقوقی وزارت دادگستری آمریکا با دونالد ترامپ دیروز وارد مرحله جدیدی شد. وکلای ترامپ دیروز دادخواستی 19 صفحه‌ای را به دادگاهی در فلوریدا تحویل دادند و از قاضی خواستند تا برای راستی آزمایی ادعای FBI در مورد یافتن مدارک محرمانه در بازرسی از مارالاگو یک میانجی تعیین کند. دادگستری آمریکا با این درخواست مخالف است و آن را اخلال در روند رسیدگی می‌داند. همکارم آرش علایی گزارش می‌دهد. روز پنجشنبه دعوای حقوقی رئیس جمهوری سابق آمریکا دونالد ترامپ با وزارت دادگستری و FBI در مورد پرونده مدارک محرمانه و فوق محرمانه ای که در بازرسی اخیر وزارت دادگستری از خونه ترامپ در مارالاگو پیدا شده بود وارد مرحله جدیدی شد. وکلای ترامپ از قاضی دادگاه خواسته بودند که اجازه بده یک فرد بی‌طرفی منصوب بشه برای اینکه بره و اون مدارکی FBI از خونه آقای ترامپ آورده رو بازرسی کنه، دوباره در واقع یک جفت چشم سومی باشه که اون ادعاهای FBI در این مورد که میگوید که این مدارک محرمانه است یا فوق محرمانه است و ادعای آقای ترامپ که میگوید بخشی از اونها مدارک شخصی ایشون هست رو بخواد بررسی بکنه. قاضی دادگاه خانم ایلین کنن که خودش اتفاقا قاضی است که در دوره ترامپ منصوب شده است، حاضر نشد روز پنجشنبه در این مورد رأی صادر کنه، اما به طور ضمنی گفت که بعد از شنیدن دعاوی دو طرف به فکر این هست که بخواد یک آدم بی‌طرف رو منصوب بکنه. با این حال وزارت دادگستری به شدت با این ایده خانم آیلین کنن قاضی دادگاه مخالفت کرد و گفت اگر این اتفاق بیفته در روند تحقیقات وزارت دادگستری و FBI تاثیر منفی خواهد گذاشت. قاضی دادگاه امروز در طول جلسه وایفای دادگاه را قطع کرده بود، بنابراین خبرنگاران نمی‌تونستن به طور مستقیم گزارش بدن، مجبور شدن بیان بیرون و برگردن و همین باعث شد که اطلاعات اندک اندک به مطبوعات درس پیدا کنه. در زمانی که من دارم این گزارش رو برای شما ضبط می‌کنم، فعلا قاضی دادگاه گفته است که هنوز در این مورد به نتیجه خاصی نرسیده و خودش اون مدارک رو بررسی خواهد کرد تا بدونه آیا احتیاج داره یک فرد بی‌طرف هم اونها رو دوباره نگاه بکنه یا خیر. آرش علایی، ساختمان سنای آمریکا. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در سخنرانی خود در تالار استقلال فیلادلفیا هشدار داده که برابری و دموکراسی در آمریکا مورد حمله عده افراطی قرار گرفته. او گفته دونالد ترامپ و نزدیکترین متحدان سیاسیش تهدیدی هستند که در صورت کسب قدرت کشور را به عقب برمیگردانند و جمهوریت آمریکا را تهدید می‌کنند. او در ادامه سخنرانی خود تأکید کرده آمده است تا با ملت درباره تهدیدهایی که آمریکا با آن روبروست صحبت کند. او همچنین گفته بسیاری از اتفاقات که امروز در آمریکا می‌افتد عادی نیست. بایدن با انتقاد از حزب جمهوری‌خواه گفته این حزب در سال 2022 تا حدی تحت سلطه و هدایت و هدایت ترامپ و همراهانش قرار داشته. همراه هستیم با امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت. آقای معماریان، بایدن به چه جزئیاتی اشاره کرد؟ آیا باید این سخنان او رو تبلیغاتی دید یا هشداری به یک رئیس جمهور نسبت به هشداری یک رئیس جمهور به نسبت به آینده دموکراسی در آمریکا؟ هر دوی این موضوع به نظر من شامل این سخنرانی میشه. ببینید، یه قسمت سخنرانی آقای بایدن در خصوص این بودش که به هر حال بتونه که دموکرات ها رو برای انتخابات میان دوره‌ای کنگره تهییج بکنه، تشویق بکنه که بیان رأی بدن، چون به هر حال انرژی زیادی در میان طرفداران دموکرات برای حضور در پای صندوق‌های رأی وجود نداره. از این جهت به هر حال ایشون از هر فرصتی استفاده می‌کنه که صحبت کنه برای دموکرات‌ها و حتی
حتی افرادی که مستقل هستن و حتی ممکن کسانی که به هر حال جمهوری خواه هستن و طرفدار ترامپ نیستن. برای این قطعا یکی از وزنه های این سخنرانی معطوف بود به تحریج افراد برای شرکت در انتخابات. و دومین مسئله اخلاقی بود و مسئله بود که در خصوص به هر حال وضعیت دموکراسی در آمریکا است، با توجه به اینکه به هر حال در طی دو سال گذشته یکی از پدیده‌های عجیب و غریب در تاریخ این کشور داره اتفاق میفته و اونم خشونت سیاسی است. بنابراین در یک قسمتی از صحبت خودشون، در واقع قسم عمده از صحبت خودشون، ایشون به همین موضوع خشونت سیاسی اشاره کردن که در آمریکا نباید جایی داشته باشه و به تهدیدی که در واقع طرفداران افراطی آقای ترامپ میتونن داشته باشه. بنابراین با توجه به اینکه آقای بایدن در یک سال گذشته، یک دو سال گذشته، در واقع خیلی کم سعی میکرد که مثلا اسم آقای ترامپ رو در سخنرانی خودشون بیاره و معمولا با یک از الفاظ دیگه استفاده میکرد بدون اینکه مثلا خود مستقیما بهشون اشاره بکنه، ولی در این سخنرانی که بسیار سیاسی دیده شده و گفتن که خیلی سخنرانی سیاسی و تهاجمی بوده، به مراتب از آقای ترامپ اسم آورد و در واقع یک جوری سعی کرد که هشدار بده به مردم آمریکا که اگر جمهوری خان هوادار ترامپ در واقع در انتخابات پیروز بشن، بنیانهای دموکراسی آمریکا به خطر میفته و دموکراسی چیزی نیست که همیشه تضمین شده باشه. و بعد اون حمایت همیشه ازش حفاظت کرد، بعد ازش دفاع کرد و از مردم خواستش که بی تفاوت نباشن و برن رأی بدن. آقای معماریان، فکر میکنید بعد از حمله بایدن به گرایش مسلط در حزب جمهوری‌خواه، واکنش جمهوری‌خواه چه خواهد بود؟ خب به هر حال یه ریسک خیلی بزرگی در سخنرانی آقای بایدن بود، به خاطر اینکه تا همین دو ساعت گذشته خیلی از افراد انتقاد کردن که آقای بایدن به تعبیر اونها مثلا نیمی از مردم آمریکا رو مثلا فاشیست خونده یا اونها رو تندرو خونده، افراطی خونده، و این باعث خواهد شد که به هر حال این شکافی که بین نیروهای سیاسی در آمریکا هست، بین مردم هست، افزایش پیدا بکنه. اون چیزی که به هر حال برای جمهوری‌خواه مهم هست این هستش که تمرکز کنن رو چند تا نکته که آقای بایدن نقطه ضعفشون محسوب میشه. به همین خاطر هستش که کوین مکارتی که رهبر اقلیت مجلس نمایندگان هست در کنگره آمریکا، امروز قبل از سخنرانی آقای بایدن صحبت کرد و یک جور جواب این سخنرانی بودش و در سخنرانی خودش تلاش کرد که تمرکز و به هر حال تمرکز رو بذاره روی مسائلی که در آمریکا آقای بایدن باش چالش داره. مثلا ایشون اشاره کرد به وضعیت تورم، اشاره کرد به وضعیت اقتصادی بد مردم که میلیون ها نفر مثلا واقعا از ماه به ماه نمیدونن که آقا سرمشون چه خواهد شد، و اشاره کرد به بودجه هایی که مثلا در برنامه‌ای صرف میشه که به درد مردم نمیخوره، مالیات مردم تلف میشه، و کلا تلاش کرد که اون نقطه ثقل جدال بین جمهوری خواهان و دموکرات‌ها رو ببره به سمت مسائل اقتصادی و ناکارآمدی آقای بایدن برای حل مسائل اقتصادی. بنابراین وقتی که من نگاه به واکنش های جمهوری خان و کسانی که قبلا آقای ترامپ کار میکردن یا افراد دیگه، میبینم که تمرکز عمدهش روی این مسئله بودش که به هر حال این موضوع از دموکراسی برگردونن به سمت مشکلاتی که در جامعه آمریکا باش مواجه هستن. امید معماریان، سپاس از همراهی شما. قرنطینه های گسترده شهری در چین به شکل کاملا متفاوت از بقیه جهان همچنان ادامه دارد. در تازه ترین مورد، شهر 21 میلیون نفری چنگدو، مرکز استان سیچوان، در قرنطینه قرار گرفته. همزمان مرکز بزرگ فناوری در جنوب کشور یعنی شنجن نیز محدودیت ها و ممنوعیت ها را افزایش داده. برای بررسی جزئیات بیشتر با توماج تاهباز در کره جنوبی همراه میشیم. توماج، این محدودیت ها چه تأثیری بر زندگی مردم و اقتصاد چین داشته؟ محمد، اجازه بده یک خلاصه از تازه ترین محدودیت ها بگم. شهر چنگدو همونطور که گفتی از پرجمعیت ترین شهرهای چین از عصر پنجشنبه در قرنطینه یا شهربندان قرار گرفته. یک نفر از هر خانوار میتونه از خانه خارج بشه برای مسائل ضروری. مراکز و سازوکارهای غیر ضروری هم تعطیل شدن. میلیون ها نفر قرار تست بشن و پروازها به داخل و خارج شهر هم ممنوع شده. شنجن یکی از مهمترین مراکز فناوری های پیشرفته چین و جهان در جوار هنگ کنگ با محدودیت های بیشتری روبرو شده.
در جمله مناطق اصلی و مهم شهر مثل نانشان که مرکز حضور برخی از همین غول‌های فناوری هست با محدودیت‌های شدید رفت و آمدی روبرو شدن. چنگ 21 میلیون نفر جمعیت داره و شنجن یا شنجن 17 میلیون نفر جمعیت داره. بگم یه بار دیگه، شنجن از جاهایی که از جمله شرکت مثل تنسنت، یکی از غول‌های عظیم ارائه دهنده خدمات وب و تجارت الکترونیک چین، هم در اونجا قرار داره. از جمله خود همین تنسنت در یکی از همون مناطقی قرار داره که شبه قرنطینه بر اون در حال حاضر اعمال شده. حالا بر اینها چندین مرکز کلیدی اقتصادی دیگه مثل گوانگجو یا گوانگژو و شهر بندری دالیان در شمال شرقی هم با محدودیت‌های رفت و آمدی شدیدی روبرو شدن. پافشاری‌های مقامات چینی به نظر میرسه که در راستای سیاست‌های شخص شی جین پینگ رهبر چین هست، سیاستی که ظاهراً همچنان مبتنی است بر زندگی بدون کووید یا کووید صفر به اصطلاح. اون هم در حالی که 24 مهر ما میدونیم که قرار نشست 5 ساله کنگره ملی حزب کمونیست برگزار بشه، ولی چین وضعیت اقتصادی چندان قابل تعریفی نداره در 3 ماهه دوم سال جاری، از جمله به خاطر همین محدودیت‌های کوویدی به سختی از سقوط به انقباض اقتصادی دوری کرد. اما در این جور موارد معمولا رسانه‌های دولتی چین مملو هستند از انتقاد از سیاست‌های بازگشایی در کشورهای دیگه، از جمله شبکه دولتی انگلیسی زبان CGTN که اخیراً همین 2-3 روز پیش گزارشی داشت در مورد اینکه بازگشایی ها در کشورهای دیگه باعث خواهد شدش که در واقع کووید دوباره اوج بگیره. اما بعضی از منتقدان چین میگن که سیاست های دولت برخورد با کووید در دولت چین به معنی سیاست های برخورد با منتقدان سیاسی این کشوره. توماج تاوا، سپاس از همراهیت. و اما در آخر با هم تصاویری ببینیم از جشنواره دورگا پوجای هند. ممنون که تا انتهای این بخش خبری با ما بودید. ساعت 8 صبح با یک بخش خبری زنده دیگه از استودیو ایران اینترنشنال در واشنگتن دی سی با شما خواهیم بود. با ما بمانید.